ما امروز میخوایم این کاور فندک رو ببافیم، کاور فندک قارچی که میتونید به گردن یا به کیفتون آویزون کنید، فندکتون رو داخلش قرار بدید. خیلی خوشگله. این کاور فندک متناسب با این فندک های بیک و این سایز بزرگشن. 2 رنگ کاموا نیاز داریم: قلاب شماره 3، قیچی و سوزن. کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم و 6 تا پایه کوتاه روی حلقه جادوییمون میبافیم. بعد از اینکه 6 تا پایه‌مون رو روی حلقه جادوییمون بافتیم، نخ آزاد حلقمون رو میکشیم و حلقه رو جمع میکنیم. توی رج بعد من میام روی هر پایه 2 تا پایه میبافم، یعنی که 6 تا افزایش انجام میدم. توی رج بعد 3 تا پایه میبافم و روی پایه 4م افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما 15 تا پایه خواهیم داشت. قسمت پایین کارمون رو بافتیم. الان میایم به اندازه قد فندکمون ساده بافی رو انجام میدیم با همین 15 تا پایه‌ای که داریم. تقریبا یه 5-6 رج دیگه باید ببافم تا سایزش مناسب بشه. یه اندازه میزنم ببینم که خوب شده یا نه. اگه شما میخواین لبه فندکتون بیرون باشه، کامل فندکتون داخلش نره مثل این، تا همینجا خوبه. ولی اگه میخواین که کامل بره تو، یه رج دیگه میبافی. دیگه اندازه گیری میکنم. به نظر من اوکیه. بعد از اینکه قد مناسبمون رسیدیم، ما میایم یه دونه پایه خوابیده میبافیم و شروع میکنیم به بافت بند. متناسب با قد دلخواهمون زنجیره میزنیم. چون برای آویز کیف میخوام، به نظرم قدش انقدر مناسبه. فعلا در حال حاضر این رو اینجا نمیدوزیم. بریم سراغ بافت کلاه قارچمون. برای کلاه قارچمون من از کانوای قهوه‌ای استفاده میکنم. با یه حلقه جادویی کارمون رو شروع میکنیم و 6 تا پایه روی حلقه جادویی میبافیم. نخ آزاد حلقه رو میکشیم و حلقه رو جمع میکنیم. برای رج بعدی روی هر پایه 2 تا پایه افزایش انجام میدیم. توی رج بعد یه پایه کوتاه میبافم و پایه بعدی افزایش انجام میدم. پس میام یه دونه پایه کوتاه میبافم، یه دونه افزایش انجام میدم. در پایان این رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعدمون ما میایم 2 تا پایه کوتاه میبافیم و تو پایه سوم افزایش انجام میدیم. در انتهای این رج هم ما 24 تا پایه باید داشته باشیم. اگه میخواید سایز کلاه قارچتون اندازه این کار بشه، میتونید با همین 24 تا پایه به اندازه قد مورد نظرتون ببافید. ولی اگه میخواید کلاهش بزرگتر بشه، این یکی رج رو هم اضافه کنید. توی این رج من میام 3 تا پایه کوتاه میبافم و روی پایه 4م افزایش انجام میدم. به همین ترتیب تا انتها پیش میرم و در انتها ما 30 تا پایه خواهیم داشت. خب من 30 تا پایه دارم. الان به اندازه قد دلخواهم همین 30 تا پایه رو به صورت پایه کوتاه میبافم. 6 رجم رو بافتم. یه تست میکنم، پرو میکنم برام و به نظرم اوکیه. نخم رو میچینم و این نخ رو پشت کار مخفی میکنم. اینم از کلاه قارچ ما. یه ذره بین بافتام رو باز میکنم و بندم رو میکشم بیرون. این قسمت بندمون رو به این قسمت کاورمون میدوزیم.
برای خالای روی کلاهمون من میام از کانوای کرم استفاده میکنم. ما به یه حلقه جادویی نیاز داریم و 7 تا پایه کوتاه روی حلقه میبافیم. بعد از اینکه 7 تا پایه‌مون رو بافتیم، نخ آزاد حلقه رو میکشیم و حلقه رو جمع میکنیم. نخمون رو هم میچینیم و میکشیم بیرون. بعد از اینکه نخمون رو چیدیم، نخمون رو به این پایه اولمون وصل میکنیم و تمام. خال قارچ ما آماده است. این خالمون رو میتونیم روی کلاه قارچمون بدوزیم یا اینکه با چسب بچسبونیم. هر تعدادی که دوست داشتید و هر جای کلاهتون که دوست داشتید، کلاه قارچتون، میتونید اینها رو بدوزید یا بچسبونید. اینم از کاور فندک ما، کاور قارچی فندک ما. به همین سادگی میتونید یه کاور فندک خوشگل داشته باشید. خب به نظرتون کدومش خوشگل تره؟